به نام خدا خانم ها آقایان سلام، به کافه بازی خوش آمدید. کافه بازی نوروزی مربوط به سال 1403 که الان شروع کردیم چند وقتیه و امیدوارم بهترین سال زندگیتون باشه. علاوه بر این که نوروز ماه رمضان هم هست، ما رو دعا کنید و کافه بازی رو نگاه کنید. امیدواریم قسمتایی که کافه بازی نوروز داره به شما لحظات و خاطرات خوبی رو بده. دوستان، علاوه بر قسمت های مختلف کافه بازی و اتفاقاتی که در این مکان میفته، یعنی محل برگزاری جشنواره بازی الکترونیکی شهر من، پارک لاله، ما یک کاپ هنرمندان، یک جام هنرمندان داریم که بهترینایی که خودمون میشناختیم و در دسترسمون بودن، سفر نبودن خلاصه و میتونستن اومدن حاضر شدن، از بین کسایی که شما دوست دارید و میشناسید با هم دیگه یک جام برگزار کردن که تصاویرش توی هر برنامه پخش میشه. صفحه برنامه توضیحات کامل تری داره، سفر رو دنبال کنید، خیلی به روز و فعالم هست و برنامه رو ببینید. بریم سراغ این قسمت کافه بازی. سلام، خودتون رو معرفی بکنی؟ بله. خب معرفی کن. آریان. آها آریان، آریان اینجا کجاست اومدی؟ کافه بازی. با کیا اومدی؟ بابا و خب کیان معرفی کن دیگه، شما معرفی کن، مسئولیت معرفی باشه. بابا و مامان و خواهر کوچولو. چی شد که اومدی اینجا؟ بخاطرم بازی تراکتور. قشنگ میکروفون اینجوری بگی که ما بشنویم صدای قشنگت. اومدی بازی کنی درسته؟ چه بازی؟ روبات بازی و اینا. خب مامانه آریان، آریان روزی چند ساعت بازی میکنه؟ سلام. آریان اگه بازی کنترل شده باشه روزی 1 ساعت، اما اگه بچه رو کنترل نکنیم بیشتر از 2-3 ساعت بازی میکنه. این دست خود آریان باشه تا 2-3 ساعت رو میره. بعد دستگاه بازی داره تو خونه؟ نه دستگاه بازی نگرفتم برای چون آریان کلاس اولی گذاشته، میذاره بزرگتر بشه. یه سری بازی روی گوشی نصبه، از اون بازی استفاده. خودتون هم روی گوشیتون بازی دارید نصب باشه که برای خودتون بازی کنید؟ خیلی کم، نه زیاد، چون بیشتر سعی میکنم دیگه بعد از اینکه بچه گوشی بازی ها رو از دستشون میگیم بازی تحرکی و والا پارک و فضای سبز و چقدر اینجوری بازی کنن. پس خودتون خیلی علاقه به این بازی الکترونیکی ندارید؟ نه زیاد، چون بچه همچین تحرکی شدید فضا آشنا شدید متوجه شدید؟ والا پوستان لاله یه سری فعالیت ها گفته بودن گذاشتم مثل شهر رمضان، دیگه ما مشتاق شدیم بچه ها رو بیاریم، اتفاقی با کافه بازی هم آشنا شدیم. خیلی هم. خانم ها آقایان، به مسابقه فینال جام هنرمندان و ورزشکاران کافه بازی در نوروز 1403 خیلی خوش آمدید. مسابقه فینال بین شهاب عباسی و امیر محمد متقیان، به افتخارشون دست بزنید. شهاب در نیمه نهایی موفق شد که امین زندگانی رو ببره. نه موفق نشدم، خودش رفت کنار و سالها نفرین و ناله خانم عبدالرزاقی و همه اعضای خانوادش دیگه حالا پشت سر ماست. چرا؟ چون امین زندگانی بعد از اینکه به تو باخت رفت مستقیم پلی‌استیشن خرید و رفت خونه شون. خانم عبدالرزاقی دیشب نذاشته بود بیاد خونه دیگه، گفته یا جای منه یا جای اینه. رو کنتور خوابیده. آره رو کنتور خوابیده بود. امین بهش سلام میکنیم و جواد احیاوی هم که جواد خاجوی. خاجوی ببین آخه من و جواد و آقا جواد با هم یه کاری میکردیم. آره جواد خاجوی به نظرم اونو نگو، همش قاطی میکردم. به نظرم جوادو نگو، زشته. آقای جواد خاجوی باختن به امیر محمد 7 گل خورد. گفتم نباید. و میریم برای فینال. آماده ای؟ بله بسیار. رئال. بسیار رئال. آقا من خودم آماده. چیز نیستم آقا، من برای بچه‌م دارم بازی میکنم. آقا روم نمیشه. نه امیر محمد خیرس گوشتن چه خوشحال هم هستن با 4 تا همقدر و قواره خودت بازی کنم. آره به خدا قرار نشد دیگه سوء استفاده کنی. الان تو داری با کودکی درونم بازی میکنی. اگر یک نفر مثلا بگن که آقا برای هر ضرب المثل یه نفر رو تو کشور مثال بزنید، این مال ضرب المثل نصفش تو زمین است. من کوچیکم، یعنی این عکسشه توی
دایره المعارف عکسش رو گذاشتن جلوی این ضرب المثل. بریم ببینیم فینال چی میشه. امیر محمد و شهاب که هر دوتاشون هم از قدیم بازی میکردن، امیر محمد هنوزم که تمرین داره. بریم سراغ بازی. صدای من رو از پشت سر شهاب عباسی میشنوید. بنده دارم پشت سر شهاب عباسی حرف میزنم. لیورپول به مدیریت و مربیگری شهاب تو سر تو میزنه چه شوتی بعد توی دروازه. گل اول در همین ابتدای کار. خیلی خوشگل. من نوکر. خیلی خوش. بریزا رفت دنبال تحصیلاتش. خب به من گفته میخوام چیز کنم، ازدواج کنم. مثل چیز بود، یه وایسی بود قدیما میگفت تیم ملی ایران در مقابل تیم ملی افغانستان و توی دروازه. این بچه ها درست کرده بودن اون موقعی که افغانستان ضعیف بود تیمش، الان که قوی شده. خب دقیقه فشار روی پنج یک هیچ به نفع شهاب عباسی. گل دقیقه یک شهاب و فشار مضاعف لیورپول دوباره زیرش. کسی نیست اون سمت از بچه‌های رئال. دوباره توی بدوستون لیورپولی‌ها هستن که با تییاگو میرن سمت راست. محمد صلاح چپ پای لیورپولی‌ها باید تو سر توپ بزنه یا پاس بده، دستشو میخونه. خطای صلاح هم میتونه سلام بشه، همین اتفاق میفته. لونین کوتاه آغاز میکنه یا خیر؟ بله به این سمت برای میلیتائو. بلینگام، رادریگو، وینیسیوس، آفساید بود یا نه؟ نه، رادریگو نمیتونه. ویرجیل فنداگ به وسط برای جوتا. این دیگه اون بازی نیست که بشه کامل پیش بینیش کرد. دیاز، گل بعدی رو میبینیم یا نه؟ چه تکلی میزنه؟ باریکلا تک. یکی از اون تکلای الیساندرو نستا پسندی بود که امیر محمد متقیان زد. قربونت برم. این بازی دیگه از اون بازی نیست که بتونی مسخره بازی شوخی نداره. دیگه جدی قضیه. مودریچ به دنبال توپ، محمد صلاح تو سر توپ میزنه یا نه؟ پاس میده. این شوت به سمت دروازه بود ولی امیدوار کننده نبود. دوباره لونی، فرصت برای رئال هست که حمله رو شروع کنه. کروس پاس خوب برای رادریگو تنها است، سعی میکنه دریبل کنه، یک به تک و توی دروازه. گل نتونست دستشو بخونه. یک یک مساوی دقیقه 18. ببین باورت نمیشه چقدر استرس دارم. اصلا استرس داره چون شهاب بازیکن دیگه، سطحتون از هم فاصله ای نداره زیاد. نونیز قسط وسط شده، کروس نمیتونه برسونه، رو زمین هست، جاش خالیه. دوباره لیورپولی یا پاس شوت توی دروازه. معلوم نشد چجوری این توپ رفت توی دروازه. بکنم میتونم گلو ببینم؟ آره حرکت آستر ببینی، فکر کنم به پایت مدافع برخورد کرد. فرصت رو برای فرار مناسب دیدم و دستش رو میخونه شهاب عباسی. داروین نونیز به سمت راست، الکساندر آلنور میتونه یک و دو کنه. همین کار رو تقریبا قصد دارن که بکنن، موفق نبودن. رو به عقب، لیورپول صاحب توپ و میدانه. 2-1 به نفع لیورپول. میریم برای گل بعدی یا نه؟ مندی خوب جمع میکنه توپو. از این سمت پیرنش رو میکشه ولی داور اجازه میده که بازی دنبال بشه. وینیسیوس پاس دوباره برای مودریچ. پاس توی عمقش موفق نیست، دقیق نبود. وینیسیوس جونیور شوت میزنه و آلیسون توپو جمع میکنه. دروازه‌بانای بزرگی دارن هر دو تیم، حداقل هیکلشون که بزرگه. قشنگ زد اینو، آفرین. زیبا بود. وینیسیوس به وسط برای بیلینگام. امیر محمد باید حواسش رو جمع کنه. بازی نیست که بشه
فرصت رو از دست داد. شوت بابا. یاد داشت میکنیم 2:30 بازی بود که این نتیجه رقم خورد. نونیز رئال با آلابا گلر توپو جمع میکنه. لونین دوباره حمله برای بازیکنهای رئال. قبل از اینکه بخواد شروع بشه نونیز از این سمت خطر ایجاد میکنه. حالا محمد صلاح یه مقدار عجله کرد و لونین مگه میذاره که کسی اینجا خطر درست کنه روی دروازه‌شون؟ بلینگام برای کروس. تونی کروس مطمئن باشید که این یه موقعیت خیلی خطرناک خواهد شد. بله و فقط آلیسون بود که عصبانی هم شد بعد از دفع تور. شعب عباسی باید تحلیل کنه ببینه که چطور میتونه مانع حمله های ویران کننده رئال بشه. ضربه سر خیلی آروم و آلیسون مثل جوجه میگیره توپو. عجله کرد، میتونست یه مقدار آرامش بده به بازی. بلینگام واسه بلند. لیورپول حالا فرصت داره، باید صبر کنه تا بازیکن‌ها برسن. بلند سعی میکنه که راه بندازه صلاح رو که موفق نیست و اعلام آفساید. آفساید رئالی ها. پاس به وسط. بلینگام خیلی دویده تا همین جای بازی هم. محمد صلاح تکذب برای نونیز. نونیز چه سانتری میتونه بکنه؟ نه موفق نبود، سعی کرد باهاش دریپ کنه. البته بازیکن تکنیکی هست. از این سمت دیاز هم همین خصوصیت رو داره و حتی آفساید هم میشد که باشه و توپ اصلا نرسید به محمد صلاح. لیورپول دوباره میره برای اینکه توپو پس بگیره، موفق نیست. فرصت برای رئال. رابرتسون برای آرنولد. پاس خوب برای تییاگو. محمد صلاح را میندازه بیرون. محمد صلاح رفت مستقیم توی اوت و عقب میلیتائو کارواخال رو داره، ولی سعی میکنه که تموم بود آخه زودتر به سمت جلو حرکت کنه. نیمه اول به پایان میرسه. دو چه بازی شد شهاب، خیلی رفتی تو بازی ها. خیلی آخه جدیه، یک کلمه حرف نزدی. نه تو هم استرس داره میکشت. آره من واقعا استرس دارم. من دوستان واقعا انتظاری نیست. خودتون اگه بازیکن باشی میدونید که اینا تو چه وضعیتی هستن. تازه حالا به اینم آدم فکر میکنه، میگه دارن تلویزیون نشون میدن، بزن حداقل خوب بازی. وای بر تو جوتا سرعتش به حدی هست که بتونه تک به تک بشه. حالا شوتو میزنه و گل سوم برای ریبل بود. شهاب عباسی امشب نیومده که بدون جام قهرمانی خارج بشه. شهاب تا اینجا نظرت چی بوده؟ هیچی. ما اصلا شهاب رو نداریم. شهاب رو متاسفانه از دست دادیم. آقای صدا بردار لطفا میکروفون آقای شهاب عباسی رو با خودتون ببرید خونه. اصلا لازم نیست. به نظرم میکروفون شهاب عباسی اسرافه. بله. شهاب عباسی دوباره آیا گل میزنه؟ بله. نه. این میتونه تعیین کننده ترین عکس العمل باشه. این همون که آرژانتینیه جلوی فرانسه این کارو کرد. امیر محمد دفاعش خالیه. یکی از بهترین پاچبای دنیا الان فرصت داره. ماشاءالله. تک نجات میده و واقعا جنب و جوش پشت صحنه رو ببینید. تهیه کننده مثل ذرتی که تو ماهیتاب است و داره تبدیل به حفیلا میشه. ای وای ما. اینجوری میشه و گل. گل با سر. گل چهارم. آردو آقایون خانوم ها، اگه شما هم در خونه حس و حال اینجا رو دارین به افتخار شهاب عباسی دست بزنید. رفتی برای تعویض؟ بله. دقایق زیادی مونده، حتی نصف این دقایق هم کافیه تا این نتیجه برگرده. اگر امیر محمد به خودش بیاد دقیقه 57 رو خدمتون گزارش میکنم. وینیسیوس پاس برای گوزلو چی اسمی؟ خوسلو آردو رو میزنن. تعویض. بلینگام میره و براهیمی داخل بازی.
از این به بعد برای رئال به سمت لیورپول حمله میکنه. تونی کروس ادامه میزنن یا نه؟ نه. دوباره موج دوم حمله. نباید اینجا پاس اشتباه بدن رئالی ها. این اتفاق میفته. لیورپول حمله میکنه. میرسه یا نه؟ نه. آلابا قلدر. آه جواد گرفت منو. دقیق نباشه. داداش نباز خودتو. 63. 63. واقعا؟ بله برگرد. اگه تو میگی برمیگردم برمیگردم. به بازی برمیگردم امیر محمد. من مطمئنم که امیر محمد نمیذاره این نتیجه نتیجه پایانی باشه. قطعا این نتیجه تغییر میکنه. رئال مادرید با براهیمی تعویض طلایی. اختلاف به حداقل میرسه. 4-3 برای لیورپول. لیورپول باید فرصتایی که به دست میاره رو قدر بدونه. دوباره لیورپول یه تنه میزنه به دفاع رئال مادرید. بازم در اختیار لیورپول. دونیس باید میرفت جلو. جلوش خالی بود. عجله کرد یه مقدار. وینیسیوس هم جای خودشو به والورده میده. نداد. نذاشتی؟ جلوشو گرفت لحظه آخر. از این سمت براهیمی تازه نفس هست. بعید میدونم که صلاح حتی بهش برسه ولی داره سعی خودش رو میکنه. غیرتی تو سر توپ میزنه، محوش میکنه وینیسیوس جونیور که تا لحظاتی پیش باید تعویض میشد نشد. برگشت دوباره صلاح. خسته هست. نباید صلاح اینقدر بدوه. توپو باید ببرن سمت دیگه. عجله کرد و کروس از این سمت. براهیمی گل بعدی خودش رو میزنه یا نه؟ گل مساوی. تعویزی کرد این امیر محمد متقیان جانم. دوباره بازی از نو شروع میشه. 4-4 متمرکزن ها. اینو میگن فینال. منظور من از فینال اینه. لیورپول دوباره میتونه حمله رو تحریزی کنه. یه مقدار دست به عصاتر هر دو تیم بازی میکنن چون زمان کمی مونده به پایان بازی. البته بازم برای گل زدن فرصت هست. من گفتم اون نتیجه باقی نمیمونه. باید ببینیم که آیا بازی در 90 دقیقه تموم میشه یا خیر. بازم میتونست جلوتر بره. خوش شانسی هم با امیر محمد بود در این صحنه. دوباره محمد صلاح. این همه نوشته از کجا اومده؟ دوباره هزار بار به محمد گفتم، امیر محمد گفتم اینجوری حمله نکن. همه گفتن نه ولی این حمله کرد. آروم میکنه روبرتسون. آقا فیلم این بازی رو به هدو میزنن یا نه؟ موفق نیستن. شهاب تنها زننده گل با ضربه هد بوده تا حالا و خطرناکه. براهیمی اسیر کرده بازیکنای لیورپول از وقتی اومده تو. وینیسیوس جونیور میخواست تعویض بشه ولی امیر محمد اجازه نداد. بیرونه پا میزنه. موفق نبود. دوباره برای خوزلو. خوزلو الکساندر آنو جمع میکنه و باید عجله کنه. کمن لیورپولیا باید سعی کنه که بله اشتباهی که من گفتم انجام شد. باید صبر میکرد تا بازیکن‌ها برسن. اشکالی نداره. دوباره فرصت هست برای لیورپول چون از این سمت کناته توپو با قدرت جمع میکنه. رام ایندازه. دوباره جوتا رو گل زده و باز هم میتونه برای لیورپول گل بزنه. سعی میکنه که بله ضربه موزی شکلش رو به سمت دروازه بفرسته. ای بابا بازی در این 120 دقیقه مدافعین 120 دقیقه نداریم بچه ها. مستقیم میریم پنالتی. میخواین تموم کنین؟ زود تموم کنین. و گل و گل دقیقه 84. از این سمت لیورپول یه گل جلو. بهتر بود که میرفت برای چیدن بازیکنهای خودش در خط دفاعی. امیر حسین دیگه همه رو ببخشید امیر محمد همه رو باید جوین تو اتک کنه. دیگه چیزی برای دست دادن نمونده. دو تا حمله باقی مونده. آیا رئال میتونه که حداقل یه گل بزنه و بازی رو بکشه به پنالتی یا خیر؟ متوقف میکنم بازی رو و رئال بازی رو شروع میکنه. مودریچ پاس خوب به وسط.
لیورپولی‌ها یه بار توپ پاس می‌گیرن و دوباره تحویل میدن. الان والورده، بازیکن تازه وارد، پنالتی هست یا نه؟ جلوشو میگیره کناته. آلیسون پاس بلند، صلاح، چه فضای خوبی داره صلاح. موقع یک و دو کردن هست. بله، زیدانی پاس میده، راه میندازن. کاکبو، کاکبو اینجا چی کار میکنه؟ خدایا، ژوتا، ژوتا تکنیکی هست، شوت. شهاب عباسی واقعا فرصت. بابا برو یه حمله دیگه بیشتر نمونده. امیر محمد متقیان دقیقه 90 و آخرین فرصت. اگه من باشم پاس بلند نمیدم، ولی خب این ریسکو میکنه. آیا توپ بعدی به رئالیا میرسه؟ نه، بازم لیورپولیا. دیاز سرعتش زیاده، باید امیر محمد این توپو پس بگیره. اگه نگیره دیگه کار تمومه. بله، دوباره لیورپول. آیا این نتیجه پایانی خواهد بود؟ چقدر قشنگ شهاب داره توپو اونور معطل میکنه. آخرین حمله رئال آیا اتفاق میفته یا خیر؟ باید دید. آفساید اعلام میشه و رئال احتمالاً یه حمله دیگه میتونه بکنه. نمیرسون، برو جلو، خودتو نواز. نمیرسون. تمام. قهرمان این دوره از مسابقات شهاب عباسی. بابا چه نبازیه شهاب عباسی. تبریک آجی، عجب فینالی بود. چه نبازی بود. خیلی بازی بود. این بازی بود که درست بود. باریکلا. ببینید دو نفری که نشستن و بازی میکنن و حرفه‌این دقیقا این شکلی هست. خواهش میکنم وقتی دارن این کار رو میکنن درکشون کنید. نه اصلا از دنیا جدا میشن. با شهاب عباسی سه بار اصلا حرف زدم یادش نمیاد اصلا. شاید آقای باریکلا شهاب واقعا پارسال در عین ناباوری اون موقع آخه خیلی نا. رفتم تو شوخی و اینا. آره الان جدی گرفت و قهرمان شد امیر محمد. مطمئن بودیم تقریبا هممون شهاب، حالا که تمام شده، که امیر محمد قهرمان میشه. ولی شگفتی بود چون امیر محمد تمرین داره خیلی با اینکه تو قدمت کرد. و اما جدول پایانی، امین زندگانی از شهاب باخت و به فینال رسید. طلا رو از امیر محمد متقیان گرفت. کار آسونی نیست. امیر محمد هم جواد شکست داده بود ولی توی فینال موفق نشد. همه بازی‌های ما تو 90 دقیقه تمام شد. پرگل داشتیم، پرگل‌ترین و یه طرف ترینشون حتی توی نیمه نهایی بود که امیر محمد 7 گل زد. اما فینالمون خیلی قشنگ بود. اگه ندیدید یه بار دیگه ببینید. اونایی که فوتبال رو دوست دارن بازی. آره خیلی قشنگ بود فینال. دمتون گرم بچه‌ها. ولی خداحافظی و دیگه همه با هم باشیم. من ازتون خیلی ممنونم. شهاب عزیز بفرمایید. بله دمتون گرم، خیلی ممنون. سال نوتونم دوباره تبریک میگم. خیلی ممنون امیر محمد، خیلی لذت بردیم از این بازیاست که یعنی امیر محمد از این بازیکناست که باید تو جمعای خصوصی تر بارها و بارها بازی کنیم. یه دونه کافی من میزبانشو به عهده میگیرم. کرکم کردم. دمت گرم امیر. قربونت برم. منم سال نو رو تبریک میگم. خیلی خیلی خوشحال بودم و خوشحال هستم از اینکه بار دیگه در کافه بازی در خدمت شما بودم. خیلی بهم چسبید. خیلی متشکرم. صفحه برنامه رو دنبال کنید و با همتون خداحافظی میکنیم. به امید دیدارتون. بچه‌ها یه بار دیگه به افتخار این لحظات قشنگ حساس بازی فینال و بچه‌ها که همه زحمت کشیدن و خودتون و بیننده‌هامون و همه دیگه غیر از اون آدمای بد، به افتخار همه دست بزنید. خداحافظ. خدا نگهدار.